به نام خداوند بخشاینده و مهربان، با عرض سلام و عرض حرمت خدمت تمام شما بیننده‌های نازنین رسانه تصویری خانواده افغان. دوستان عزیز، فرهاد کرمی هستم، مسئول عمومی رسانه تصویری خانواده افغان، و شما نازنین را یک بار دیگر خوش آمدید میگم به یکی از بهترین برنامه‌های رسانه تصویری خانواده افغان. ما امروز در یکی از شیرینی سراهای بسیار خوب دشت برچی آمدیم و می‌خواهیم که در رابطه به این شیرینی سراهای خوب که اسمش گندم میباشد یک گزارش بسیار خوب و مفید داشته باشیم به اینکه این شیرینی سرا چه وقت تأسیس شده و در کدام بخش‌ها و چه سرویس‌هایی را بر مردم ارائه میکنند بیشتر از زبان مسئول میشنویم و مسئول خود شیرینی سرا در مورد شما معلومات بیشتر و مفید را خاطر و در قدم اول ما سلام و احترام دارم خدمت برادر عزیز ما که یک از مدیرای خلاق، یک کسی که نوز آمدن در این شرایط زهر در این بخش آمدن سرمایه‌گذاری کردن، واقعا کار از قابل تحسین است و واقعا یک الگوی بسیار خوب برای جامعه است. و در قدم اول ما سلام احترام دارم خدمت شما و شما خواهش داریم که در قدم اول برای بیننده خودت معرفی داشته باشید. سلام علیکم برادر، خوش آمدید اول به شیرینی سرای ما. تشکر. مسیح هستم، مسئول شیرینی فروشی گندم. بسیار عالی. تخلص شما باشه؟ علیزاده. علیزاده صاحب. علیزاده صاحب، این شیرینی سرای خوب شما چه وقت تأسیس کرده این شیرینی سرا را؟ شیرینی سرا را کار ساخت سال شد تقریبا 3-4 ماه پیش شروع کرده بودیم و همین یک هفته حدود یک هفته میشه که شروع کردیم، همین جمعه افتتاح شده. بسیار عالی، تبریک باشد. همین جمعه که گذشت یعنی سه روز از افتتاح شیرینی سرا خوب شد. سه روز بسیار عالی است. میشه بگوین که علیزاده صاحب با چه اهداف برنامه‌ای را با چه ویژن چشم‌انداز شما این شیرینی سرا خوب تأسیس کردید؟ اول که در این شرایط سخت کرونا و بی‌امنیتی و بی‌امنیتی که بر صورت این شرایط کرونایی خیلی سخت بود که اینو را تأسیس کردیم و دیگه می نظر به می پیشنهادهای مردم بودن؟ مردم بخصوص مردم برچی پیشنهادهای زیادی داشتن که همچه یک شیرینی فروشی اینجا ایجاد کنیم. تمام پیشنهاد هم اونا را پذیرفتیم و انشاءالله یک شیرینی سرا ایجاد کنیم بودیم چه بشه بشه. بسیار عالی. سوال رزاده میشه بگوید که شما گفتن که مردم خواستن از شما. بله. تفاوت شیرینی سرا شما با سایر شیرینی سرا چی بوده و شما با چی یک ابتکار جدید آمده اینجا را تأسیس کردن؟ شیرینی سرا ما که هست کلا مواد ایرانی استفاده میکنیم، مواد بهداشتی است اونا و کیفیتش نسبت به دیگر شیرینی سرا به نظر من بهترتر است، چون از مواد اولیه خیلی عالی کامل. بسیار عالی. اصلا مواد اولیه بیشترش از ایران میاد. از ایران. کلان از ایران آورده. بسیار عالی. آقای علیزاده، شما بگن که با این ابتکار و خلاقیت خود امروز شما مدیر از این مرکز خوب هستید. شما تونستین چند نفر از هموطنان ما را اینجا سرکار بگیرید؟ فعلا که چون نو تاسیس شده حدوداً 10 الی 12 نفر هستند. ان شاء الله که رشد کرد، رونق پیدا کرد، شاید در حدود 20 نفر، 25 نفر شاگرد بپذیریم. بسیار عالی است. 12 نفر هست. بسیار عالی است. آقای علیزاده، میشه بگویید که امروز شما با کدام چشم انداز فعالیت میکنید؟ دیدگاه مردم چی است؟ شما دیدگاه شما چی از رابطه با فعالیت در این بخش فعلا در کابل؟ فعلا همین انشاءالله که امنیت باشه اگر کل کار درست میشه. ما یک سهولت ایجاد کردیم بر مردم برچی، بخصوص مردم برچی که اینا می آمدن تا پل سرخ اونجا در رابندان، در بلندگی، در وضعیت بیوار جادا دیگه. ما خواستیم که یک شیرینی سرای دمی نزدیک برچی ایجاد کنیم، در خود برچی منظوریم که سهولت برای مردم برچی باشه. بسیار عالی است. آقای علیزاده، میشه بگید شما در کدام بخشا کار میکنید اینجا؟ فعالیت شما در کدام بخشا میباشد؟ چی نوع سرویس ها بر مردم ارائه میکنید؟ بسیار خوب. شیرینی متفاوت است، هر نوع شیرینی داریم. مثلا شیرینی خشک داریم، شیرینی خامه‌ای داریم، دسر داریم. تعداد نوع شیرینی ها زیاد است. باز انشاءالله میریم از نزدیک اونها رو میبینیم. بسیار عالی است. علیزاده صاحب، نظر مردم چی است؟ مردم چقدر علاقمندی تا فعلا نشان دادند؟ این فکر کنید روز روز سیوم کاری شما میباشند، مردم چقدر علاقمندی نشان میدن از این بخش؟
علاقمندی زیاد دارن دیگه، هنوز بلد نشدن، ولی بیشتر مشتری های ما که پلیسات میمدن فعلا راضی هستن. میدون خوب است که همینجا ایجاد کردیم، بر ما نزدیک شده و خوش هستن. بسیار عالی است. شما در قسمت شیرین باب گفتید، آیا کدوم سفارش هم از مشتری میگیرین تا به سلیقه خاص مشتری شما یک چیز اینجا آماده بسازید؟ بله بله. مثلا میشه بگم چی هست و در اون باشه چی هست؟ بخصوص زیادتر کیکای تولد من سفارش میکنم. بسیار عالی. کیکای تولد. کیکای تولد و دیگه مناسبت ها باشه، مثلا شیرینی خوری باشه، اینا شیرینی خشک سفارش میدن، دانمارکی اینا سفارش زیادتر. بسیار عالی. تشکر شما. و در آخر اگر کدوم گفتنی داشته باشیم بر مردم شریف و جوانای عزیز ما در افغانستان و ان شاء الله که وطن ما یک سال ثبات و آرامی بیاید، همه مردم با صلح زندگی کنند. بسیار زیاد تشکر. دوستای عزیز، تشکر از سناب الزاده صاحب که از مدرای خلاق دشت برچی که امروز با ابتکار بسیار خوب خود یک شیرین سرای بسیار متفاوت را آمدن ایجاد کردن و در قدم دو ما همراه جناب الزاده صاحب میریم از نزدیک انواع شیرینی ها و میوه‌جات خشک را از نزدیک میبینیم. پس با ما باشید. خب دوستای عزیز، آمدیم در یک بخش از شیرین سرای خوب که بخش میوه‌جات خشک شامل میشه و بیشتر در این قسمت درباره میوه های خوب وطنی و یا خارجی هم شاید باشه معلومات میخواهیم از جناب مسیح علیزاده. علیزاده صاحب، در این قسمت میشه بگوین که شما چند نوع میوه خوش که اینجا دارین، از کجا وارد کردین، های میوه های خوش وطنی میباشه یا از خارج هم شما در این محصولات خود استفاده دارین؟ نوع میوه خوش خوزیات است. ما چند نوعی که مصرف مردم دو هست اگر اونا را آورده، مثلا از او چی میگیریم؟ از این بادام؟ بادام وطنی هست اگر نمکی، اونا بریان شده، او وطنیش هست و اینا به نام امریکایی میه که اونا پوستدار هست که نمک دارن، بریان شده اونا نمکی هست و این که هست اگر بادام پوستدار هست اینا وطنی هست. بسیار رسی، این بریان نشده؟ نه خیر، نه اینا بریان نمیشه. میشه که در مورد قیمت از یا بگوید، قیمت های چقدر از اینا بگوید؟ قیمت هایش خوب و مناسب هست. او هست که 650 روپه، این هست 550 روپه و این پستای ما که هست اینا پستای ایرانی هست. از ایران میان؟ بله، اینا را از ایران وارد میکنیم. اینا بریان شده و بریان نشده داره دیگه؟ بله، اینا نمکی است، ساده است و اینی بریان شده ایش است، ایش هم ساده است. بسیار عالی. در بخش کشمش ها مگه اینا کشمش های مثلا کشمش های قندار است، غزنی است. خو بسیار عالی. میشه که در مورد از این کشمش بر ما بگید؟ کشمش اول است، درجه یک است. خب قیمت چند می باشه؟ قیمتش فکرش 500 نه دیگه، 500 4.5 ساعت. خب بازم مثلا نو هستیم چون تخفیف بر مشتری داریم. بسیار عالی است. و در این قسمت این مزاری است. خب نخوت مزاری است، اینا را ترکی میگن، اینا را نخوت های ترکی است. بسیار ترکی ما است، باز همین شکل ایرانی شما است، ولی نخوت ترکی است، یک کم کلاندون است، اینا هم وطنی است. بسیار عالی. و در این قسمت بازم یک نوع بادام است. بادام چی میشه؟ این نام از این چی است؟ این ستاربایی. ستاربایی از بادام خود وطن موجود است؟ بله، اینا کلان وطنی است. بسیار عالی. این مغزای بادام کلو چند میباشه؟ مغزای بادام اینا میباشه 850 روپه، 650 روپه، 750 روپه است. بسیار عالی است. این توم توتی پنشیر است. بسیار خوب. توتی سیای پنشیر است. باز این کاجوک است از اند است. کاجو ایندی میگم. کاجو فکر کنم روغن هم داشته باشه یا؟ بله ها، چرب است اینا. خب بسیار عالی. یا باز کلو چند میباشه؟ اینا 850 روپه است. اینا چون قیمت شده در این روزا 850 روپه. بله، بسیار عالی. 850 روپه است و این چهارمغز شمالی است. چهارمغز شمالی. دوستای عزیز، میشه که با شما نزدیکم ببینیم، بسیار یک چهارمغزای خوب است و از محصولات خود وطن است. اینا وطنی است. و این گفتن کلو چند میباشه؟ او 700 است. کلو 700. بله. بسیار عالی. باز یک پسته دیگه داریم، پسته ایراتی است. پسته وطن است. بسیار عالی. او کلو چند میباشه؟ این 800 است. پسته کلو 800. جلغوزه نداشته؟ جلغوزه داریم. جلغوزه هم چون قیمت از دم بالای بالا مونده. دوستان عزیز، چیزای قیمتی همیشه در بالا میباشه. او میشه که از قیمت های جلغوزه برمونده؟ 2000 است. کلوی 2000؟ چون دمی روزا قیمت شده. چون اولا بود 13 ساعت 14 ساعت.
کم یک دو هفته شده قیمت شد. خب علیزاده سه پی جلغوزه چرا قیمت میباشه؟ خب میرن دیگه صادر میشه، چین صادر میشه به خصوص حال چون قرنطینه است اونجا فکر نکنیم صادر شود، به اون خاطر یک کم ارزانگی صادر شود در 4000 مثل پارسال میرسه. در 4000 4000 دوستان عزیز یک جلغوزه شما بخواید دانه دروپا میفته دیگه دانه دروپا میفته بازی یعنی اون پستای چیستا که پستای جنگلی میگن خب این هم وطنیست هست، این بپوست هست از کدام ولایت می باشد؟ فکر کنم ایرات هست پسته ایرات هست، اینا کلو چند می باشد؟ او 1500 هست هست، باز اینا کم کلان هست، این بپوست هست، اینا ایرانیست هست خواه بسیار علی و ای فکر میکنم، چی میگه ایره؟ چپانمک چپانمک؟ این مسئول کدام ولایت ما و شما می باشد؟ این وطنیست هست، چپانمک وطنیست هست از چی ساخته میشه این چپانمک؟ کشته هست از کشته هست؟ خب بیشتر جور میکنن خب کیلو چند میباشه؟ اینا کیلو 400 هست کیلو 400 افغانی هست خب بسیار عالی دوستان عزیز ما یک بخش دیگه از این شیرینی سرای خوب میریم در بخش شیرینی باب شیرینی خامه ای را داریم خب دیگه کیک های تولد داریم دیگه ایران نان خامه ای میگن نان خامه ای؟ نان خامه ای دیگه ایرانی ها میگن اینجا دیگه نارنجک میگن نارنجک میگن در نام نارنجک هستک دوستان عزیز دیگه از او یک مدل مونده کم مونده اینا کیک پنیر است چیز کیک میگن چیز کیک بله چیز کیک کیلو چند می باشه یا 250 روپیه کیلو 250 روپیه بله بسیار عالی است کلا 250 روپیه است و کیک های ما است 320 روپیه 300 باز نظر به فرمایش مشتری فرق میکنه دیگه مثلا بسیار عالی یک کیک میارن که مواد پر مواد است جنجال زیادتر است وقت گیر است بسیار عالی یا مواد های متفاوت دو استفاده میشه اونا کمتر قیمت تر است مثلا یک کیک تولد خوب که بسیار کیفیت خوب هم داشته باشه و قیمتش هم مناسب باشه که جوان ها بتونه از استفاده میکنه کدام کیک است قیمتش چقدر است و چی کیفیت جور میشه خب اینا کلا لایش میوه داره خب باز اگر کسی سفارش بده بازور کم موادش بیشتر میکنیم مثلا همین میوهش بیشتر میکنیم اینا فقط چهارمغز داره چون کیله نمیپرتیم به خاطر کیله نمیپرتیم که اگر دیرتر بونه یا یک شب سر از اینا تیر شوه کیله خود سیاه میکنه خب به مو خاطر به اینا کیله نمیپرتیم و کسایی که سفارش میده باز بر از اون کیله باز آماده میکنیم دفتن آماده میکنیم باز بر از اون چند کیلو میباشه یا جناب علیزاده فرق میکنه مثلا یک کیلو ما یک و نیم کیلو ما دو کیلو ما خب یک کیلوش برای چند نفر است یک کیلوش برای 7 نفر 8 نفر بس میکنه بسیار عالی یک کیک خوب یک کیلویی که برای تولد اگر یک میوه‌جات خوب با کیفیت هم دو استفاده کنید اون قیمت چند میشه 320 روپیه 320 روپیه دوستان عزیز شما بتونید یک دست تولد بسیار خوب با کیک خوب با 320 افغانی بگیرین خب بسیار عالی جناب علیزاده صاحب بریم یک بخش دیگه از ایشون رسانه خوب هم میبینیم خب این بخش ما که هست شیرینی دانمارکی شیرینی دانمارکی دانمارکی یا گل محمدی میگن خب گل محمدی میگن ای دا دا از دانمارک میای یا اینجا جور میشه فقط در نام از به نام دانمارکی است خب خب دیگه اینجا جور میکنیم بسیار عالی دیگه دیزاین های مختلف داره باز یک شیرینی دیگه داریم به نام زبان میگه اونا را شیرینی به نام زبان خب این مدل است یک زبان و این مدل است خب خب باز یک کیلو چند میشه اینو 180 روپیه است کیلو 180 روپیه بله مواد های کار شده دو میشه که موادش مواد ایرانی است که روغن مایه بر از اونا استفاده میشه تخم مرغ استفاده میشه روغن مارگرین میگه روغن مارگرین روغن سخت است از اونا استفاده میکنیم دلای از اینا دیگه کریم استفاده میشه کریم منظورم خامه نیست کریم است کریمای خاص شاید باشه خاص خود مخصوص هم از این شیرینی است بسیار عالی دلایش کار میکنیم ما بسیار عالی خب دوستان عزیز میرم یک بخش دیگه اینجا ما ساجق هم میبینم شما هم دوستان عزیز بیاین سعی کنین ساجق هست این انواع اقسام ساجق هست از کمپانی اگزیت است کمپانی اگزیت ترکی است اینا کلا ترکی است فقط بایدن که ایرانی است خب که باز این در مورد چند نوع هستن اینا قیمت ها چند هست جناب خب قیمت ها کلا یک قیمت است مثلا این ردیف که است خب یک تمایش فرق میکنه دیگه قیمت ها شکسان است خب دیگه این بوتلکی هاش است که اینا قیمت ها شکسان فقط تمایش فرق بسیار او بازرونه که در بوتل هست و چندی هست
اونا 80 روپا میه. 80 روپا میه. داخلش هم فکر کنم 40 پیس داره یا 40 توتا. 40 توتا ساجق با کیفیت ترکی را 80 روپا میگیره. بسیار عالی است. داد شکر من دوستان عزیز یک بخش دیگه اینجا ما چرا میبینم شیرپیره میگه نه ایره بله شیرپیره وطن نیست اگه میبینم خواه خواه این خود کابل جور میشه شیرپیره؟ بله خود کابل جور میشه بسیار لباس قیمت از چند میباشه جناب از آده سر؟ 250 روپا میباشه یک کیلو داره خواه خواه شیر تازه از اینا استفاده میکنم بسیار عالی این شیرپیره از چی جور میشه؟ شیر است شیر تازه است باز شیر خشک یک آن کس استفاده میکنه اینا باز شیر تازه است در داخلش چهارمغز هم میبینه چهارمغز و پسته است موادش بسیار عالی است تشکر دیگه اینجا لواشک داره خب خب این لواشک ها در کابل جور میشه از یاد بیرون بیرون تعداد کمش در کابل جور میشه خب بسیار عالی مثلا این مدل هست اگه بتونن بگیرن خب اینا در کابل جور میشه باز اینا کلا ایرانی است بسیار عالی است لواشک شمشک دیگه چندی می باشه یک لواشک ارزان است اینا مثلا پیس یا کیلو است در پا شروع میشه اینا مثلا در خب یعنی دو سال است یک نوع لواشک است در رختی زردالوی فراوری شده قیمت از 10 فرانس بسیار عالی است تشکر از آنیست باز قیمت های از اینا متفاوت هست مثلا اونا هست اونا وزنشان زیاد است تعدادشان زیاد است خب اونا قیمت تر می ره باز کیفیتش خوب است اینا بسیار عالی است دوستو یه سی اینجا من کلوچه می بینم بسیار کلوچه های خوب و خوشمزه مولا میشه فکر کنم در مورد از این کلوچه ها معلومات به تنان زاده سی این کلوچه ناریالی نگه یا نارگیلی خب کنا از نارگیل چرب استفاده میکنیم تخم مرغ سفیدی تخم مرغ اساسی استفاده میکنیم ما دیگه این کیک های چاکلیتی به نام موفین میگه موفین؟ موفین نه موفین یا چندی می باشه بساس کلویس میگه اینو بساس کلویس کلان کلو گرکی است خب کسی بخواید دانم بتیم باز میگیرن دانه کلو چند می باشه؟ موفین است 250 روپا کلوی 250 روپا بله از ککاو جور شده؟ اینو ککاو جور شده بله این کیک ساده ماست بسیار عالی کیک های ساده کلو چند است؟ اینو 180 است خب اینو 180 است به خاطر چی مثلا زیادتر مشتری ما میگه دو دکان بالا 100 روپا میتا ولی به فکر نمیکنن که کیفیت و مواد از اینا فرق میکنه برای از اونا نا مثلا تخم زیاد استفاده میکنیم برای از اینا مثلا در 12 کیلو تخم مرغ تنها در استفاده میشه و دکان های دیگه که مثلا 80 روپا میتا اونا تخم ندارن تخمش ندارن تخم استفاده نمیکنن بلی تخم ندارن خواه خواه بسیار عالی یک مدل کیک دیگه ماست اینا به نام کیک زردک میگن کیک زردک بله از زردک جور شده ای؟ بله کیک ترکیبش زردک داره دیگه دارچین داره خب بسیار عالی یک کیک ها شیر استفاده نمیکنید؟ شیر خشک استفاده میکنید شیر خشک بسیار عالی است خب بعضش استفاده میکنید در مورد از آخری ها بگوید بسیار اینا به نام اصلی میگه اینا کلچای اصلی است کلچای اصلی ها چندی میباشه؟ اینا 160 روپا است 160 روپا بسیار عالی است خب دوستان عزیز این قسمت هم یک نوع است دی بلکه چندی نوع بسیار کلچای مرغوب با خوشمزه معلوم میشه در مورد از این معلومات بتین منظور است اینا که مدل قبلی بود که به نام اصلی بود خواه اینا کلان به نام خشک میگن دیگه بسیار عالی کلان خشک است باز یا چی قیمتاش فرق نمیکنه کلان نه خیلی اینا کلان 160